بفرمایید. صحبت کردم. جزوه یه جایی یه نکته‌ای فقط گفته شده تو خود مبحث ابراء که یکی از ایقاعات معینه اونجا رسیدیم. من یه اشاره‌ای راجع به موضوع، چون ما در قانون مدنیمون چیزی به نام قواعد عمومی ایقاعات نداریم، لذا من یه توضیح مختصری تو کلاس داده بودم. بحث ابراء که یک ایقاع معین اونجا برسیم، راجع به ایقاعات فضولی، ایقاعات اکراهی، حکمشون به چه نحویه اونجا صحبت می‌کنم. تا پایان مبحث اهلیت گفتیم، درسته؟ خب حالا که سوالی نیست برسیم به دست. خدمت عزیزان عرض شود تو ادامه بحثمون راجع به شرایط صحت معاملات، موضوع مواد 190 تا 218 قانون مدنی، شروط مندرج در بند 1 و 2 ماده 190 رو تا به حال بررسی کردیم، یعنی قصد و رضای طرفین و اهلیت متعاملین رو مورد بررسی قرار دادیم. خب این ساعت بحث راجع به سومین شرط از شرایط اساسی صحت معامله است. بند 3 ماده 190 در بیان شرایط اساسی صحت معاملات میگه موضوع معین که مورد معامله باشد. خب هر قراردادی که بخواد انجام بشه، فارغ از اینکه اون قرارداد لازم، جایز، معوض، رایگانه، بایست یک موردی داشته باشه، باید یک موضوعی داشته باشه. قرارداد بدون موضوع اصلا قابل تصور نیست و نمیتونه شکل بگیره. حالا موضوع قرارداد ما طبق ماده 214 قانون مدنی میگه مورد معامله باید مال یا عملی باشد که یکی از طرفین تعهد به تسلیم یا ایفای آن میکنند. که یکی از طرفین تعهد به تسلیم یا ایفای آن میکنند. خب این ماده میگه مورد معامله یا همون موضوع معامله باید مال یا عمل باشد. باید مال یا عمل باشه. مال اینجا قطعا منظورش شیء یا همون عین و منافع یک عین و یا حقوق راجع به یک عینه. ممکنه موضوع معامله من و شما یک عین باشه، مثل یک گندم. حالا ممکنه اون عین معین باشه، ممکنه کلی در معین باشه، ممکنه کلی فی الذمه باشه. ممکنه موضوع معامله ما منافع یک عین باشه. قبلا گفتیم مثلا من بدون اینکه خونم رو به شما انتقال بدم، منافع خونم رو به شما اجاره میدم، تملیک منفعت انجام میدم. یا اینکه میتونه موضوع معامله ما حقی نسبت به یک شی باشه. مثلا من بیام حق انتفاع، حق ارتفاق مالم رو به شما انتقال بدم. میگه یا عملی که در ماده 214 به عنوان موضوع معامله یا مورد معامله ازش نام برده میشه. قبلا ما خوندیم موضوع حق دینی چی بود؟ فعل یا عمل. ما گفتیم موضوع حق عینی شی، اما موضوع حق دینی رو گفتیم چیه؟ فعل یا عمله. لذا عمل وقتی به عنوان موضوع معامله مطرح میشه،
داره بحث وجود حق دینی و یک تعهدی از جانب یک طرف نسبت به طرف دیگه مطرح میشه. عمل هم گفتیم، عمل یا مثبت یا منفی. عمل مثبت یا فعل مثبت یعنی زمانی که تعهد انجام دادن یک عمله، مثل قراردادی که مالک یه زمین با یک معمار با یک سازنده منعقد میکنه مبنی بر اینکه ایشون یک آپارتمان 3 طبقه‌ای رو برای ایشون بسازد. اینجا موضوع انجام دادن یک فعله. ممکنه اون عمل ترک یک فعل باشه. مثلا من یه زمینی رو به شما میفروشم، در ضمن مبایع‌نامه بر شما شرط میکنم شما حق نداری این بنا رو، بنایی که در زمین میسازی به صورت آپارتمان باشه، بایست به صورت ویلایی ساخته بشه. ترک یک کار، نساختن آپارتمان رو به شما شرط میکنم. لذا درسته که ماده 214 فقط گفته عمل و به ذهن ظاهرا متبادر میشه منظور عمل مثبت. نه، اینجا عمل وقتی به عنوان موضوع معامله، عمل به عنوان موضوع حق دینی ازش نام برده میشه، هم عمل مثبت مد نظره هم عمل منفی. نکته دیگه که داره عرض کردیم، ما 2 جور فعل یا عمل مد نظرمونه در نظام قراردادی. یکی عمل حقوقی، دیگری عمل مادی. عمل مادی عملی که در عالم خارج بروز ظاهری داره، مثل درس دادن من تو این کلاس، مثل ساختن یک بنا، مثل تعمیر کردن یک اتومبیل، مثل دوختن تعدادی لباس، مثل رنگامیزی کردن یک بنا، مثل ساختن یک دیوار. موضوع معامله میتونه اینها باشه. الان موضوع معامله من و مؤسسه پژوهش یه عمل مادیه. چیه؟ درس دادن. شما وقتی با یک مکانیک توافق میکنید ماشین شما رو تعمیر کنه، موضوع معامله شما انجام یک عمل مادیه، تعمیر کردن اتومبیل. وقتی با یک نقاش ساختمان توافق میکنید که آپارتمان شما رو نقاشی کنه، موضوع معامله شما با ایشون یک عمل مادیه. ممکنه موضوع معامله یک عمل حقوقی هم باشه. موضوع معامله یک عمل حقوقی باشه. اینکه من با شما توافق کنم و به موجب این توافق متعهد بشم که مالی رو در آینده با یکی از عقود ناقل مالکیت به شما انتقال بدم. حالا یا به صورت معوض مثلا به شما بفروشم، یا به صورت رایگان به شما صلح یا هبه کنم. پس موضوع معامله، مورد معامله ما یا یک مال یا یک عمله. عمل هم مد نظر ما، عملی که موضوع معامله میتونه باشه، میتونه یک عمل مادی باشه، میتونه یک عمل حقوقی باشه. میتونه اون عمل مادی یا حقوقی مثبت باشه یا منفی باشه. اینا میتونن موضوع معاملات و قراردادها و عقود قرار بگیرن. یه سری معاملات مثل بیع، مثل اجاره، مثل معاوضه، موضوع معاملهشون ماله. یه سری معاملات مثل جعاله، مثل کفالت، موضوع معاملهشون یک عمله. مثل موضوع قرارداد من با پژوهش، موضوع معاملمون یک عمله، یک کاره. اینا موضوع معامله ما میتونه باشه. اگر یک کار تعهد به ایفا و انجام اون کار میشه موضوع تعهد ما. اگر یک مال موضوع معامله ما میتواند انتقال اون مال، تملیک اون مال یا تسلیم اون مال به طرف دیگر قرارداد باشد. پس مال یا عمل میتونن موضوع معامله باشن. خب برای اینکه
چیزی به عنوان موضوع معامله شما به شما بیاد، مورد معامله شما به شما بیاد، بایست یک سری شاخصه ها رو داشته باشه. یعنی اون شی یا منافع شی یا حقوق نسبت به یک شی یا حقوق نسبت به یک شخص یا حقوق نسبت به ابتکارات و تراوشات ذهنیتون بخواد موضوع معامله بشه، عملی بخواد موضوع معامله بشه، انجام یا عدم انجام یک کاری بخواد موضوع معامله بشه، باید یه شرایطی رو با هم داشته باشه. هرگاه تمام اون شرایط در اون موضوع معامله شما، در مورد معامله شما وجود داشته باشه، اون وقت قرارداد شما صحیح و معتبره، و الا قرارداد بی اعتباره که غالبا بی اعتباری ضمانت اجراشیه بطلان. مثلا الان توافقی که شما با پژوهش انجام دادین بابت حضور در این کلاس که موضوع معامله شماست، یا موضوع قرارداد من با پژوهش که بیام تو این کلاس 130 ساعت درس بدم که موضوع معامله من و پژوهش محسوب میشه، باید تمام این شرایطی که گفته میشه راجع به مورد معامله، تمام اینها راجعش وجود داشته باشه. اگر یکی از این شرایط وجود نداشته باشه، معامله میشه بی اعتبار. در حالی که جز معین بودن که یکی از این شرایط در قانون اومده، بقیهش تو ماده 190 اسمی ازشون نیومد، ولی بدون تک تک این شرایطی که الان قید میشه، همه اونها مثل قصد، مثل رضا، مثل اهلیت، جزء شرایط صحت معاملات هست. یعنی عدمشون موجب عدم تشکیل عقد میشه. اینکه قانون میگه شرایط اساسی صحت، اینجا شرط در معنای فلسفیشه، یعنی امریه که عدمش موجب عدم وجود مشروط میشه. یعنی یکی از شرایط صحت وجود نداشته باشه، مشروط یعنی معامله به وجود نمیاد. مشروط یعنی معامله وجود نمیاد. مثل اینایی که من اینجا میگم، با اینکه تو ماده 190 قانون مدنی نامی از اونها برده نشده، اما تک تک اینها به عنوان شرایط صحت معاملات محسوب میشن و ضمانت اجرای همشون بطلان جز یک مورد که رسیدیم اون رو من مطرح میکنم که اون یه مورد استثناءً غیر نافذ. پس شرایط مورد معامله. پس بحث ما اینه، اون مال، اون شی، منافع شی، حقی که نسبت به یک شی وجود داره که ما بهش میگیم مال، یا اون عملی که موضوع یک قرارداد داره به شمار میاد، برای این که قرارداد صحیح باشه، اون مال یا عمل بایست یه سری شرایطی رو دارا باشن. اگر اون شرایط رو تماماً دارا بودن، اون وقت میتونیم بگیم معامله ما معتبره. خب اولین شرط اینه که مورد معامله باید مالیت داشته باشد. پس اولین شرط اینه که مورد معامله باید مالیت داشته باشد. به اصطلاح مورد معامله باید مال باشه. اگر یه شیئی رو معامله میکنیم، اگر منافع یک شی رو معامله میکنی، اگر حقوقی رو داری معامله میکنی نسبت به یک شی یا نسبت به یک شخص یا نسبت به تراوشات ذهنی و ابتکارات، یا عملی رو داری معامله میکنی، اون شی، اون باعث مال محسوب بشه. مال هم قبلا تعریفش رو تو جلسه اول گفتیم. مال و هر چیزی میگن که ارزش اقتصادی داره و قابل دادوستده، قابل تقویم به پوله، اونا میشن مال. لذا اگر داری یه شیئی رو معامله میکنی، اگر داری منافع یک شیئی رو معامله میکنی، اگر داری انجام یا عدم انجام یک عملی رو معامله میکنی، اون عمل، اون فعل، اون شی، منافع اون شی باید اول ارزش اقتصادی داشته باشه و قابل داد و ستد باشه.
چون اگر ارزش اقتصادی نداشته باشه و قابل داد و ستد نباشه اصلا مال نیست. الان من با شما یه قراردادی ببندم، موضوع قرارداد این باشه که شما 10 دقیقه بخندید. فعل، موضوع معامله فعل چیه؟ 10 دقیقه بخندید. این اصلا ارزش داد و ستد نداره. اصلا 10 دقیقه خندیدن شما ارزش اقتصادی نداره، نمیتونه موضوع معامله بشه. هر فعلی، هر کاری رو میخوای شما معامله کنید، هر چیزی رو بخواد معامله کنید، اون باید مالیت داشته باشه، یعنی مال محسوب بشه، یعنی ارزش اقتصادی داشته باشه، عرفاً قابل داد و ستد باشه، قابل تقویم به پول باشه اون شی، اون مال یا اون عملی که موضوع معامله شماست. واسه همینه قانونگذار تو ماده 215 قانون مدنی میگه مورد معامله باید مالیت داشته باشد. مالیت داشته باشه بس یعنی چی؟ یعنی ارزش اقتصادی داشته باشه، قابل تقویم به پول باشه و قابل داد و ستد باشه. هر چیزی که این شاخصه رو داره میگه. لازم تعمیر کردن یک اتومبیل، نقاشی کردن یک ساختمان، دوختن یک لباس، تعمیر یک ساعت، ساختن یک بنا، آسفالت کردن یک خیابان یا کوچه، همه این افعال، همه این اعمال هم ارزش اقتصادی دارن، هم عرفاً میتونن موضوع یک داد و ستد واقع بشن. لذا همشون میتونن موضوع معامله بشن، همشون میتونن موضوع معامله بشن. اما گفتم فعل این که من با یکی معامله کنم بگم شما 10 دقیقه بخند من آریال بگیرم، و این خندیدن موضوع داد و ستد واقع نمیشه، ارزش اقتصادی نداره. الان لاشه یک سگ مرده عموماً عادتاً ارزش اقتصادی داره، یعنی کسی براش پولی میده؟ نه. قابل داد و ستد؟ نه. قابل داد و ستد نیست. حالا شما تو خیابون تو جاده داری میری، خیلی از این جاده لاشه‌های سگ مرده افتاده، کسی اصلا توجه نمی‌کنه، می‌خواد ازش فرار کنه، چون اصلا برای این مالیتی خیلی قائل نیستن بگه من اینو بگیرم ببرم یه جا معامله کنم، چون عادتاً و عرفاً کسی براش پولی پرداخت نمی‌کنه. حالا یه نکته وجود داره، این که چه چیزی ماله اونو عادتاً عرف تعیین میکنه. اگر شما امروز این ماژیک رو مال میدونین، این لباستون رو مال میدونین، این جزوه‌ای که دستتون رو مال میدونین، این کتابی که دارین، قلمی که دارین، این لباسی که دارین رو مال میدونین، چون از منظر عرف، از نظر عوام این چیه؟ ارزش اقتصادی داره و مالیت داره، چون همه در عرف برای این چیزها پول پرداخت میکنن، قیمت میدن. اما یه موقعهایی یه چیزی برای من شعبانی ممکنه ارزش داشته باشه، ممکنه قیمت داشته باشه، ولی برای شما، برای عوام، برای عرف هیچ ارزشی نداشته باشه. مثال میزنن عکسای خانوادگی، مثال میزنن عکسای خانوادگی. مثلا عکس پدر بزرگ من رو اگر یکی داشته باشه و من هیچ عکسی از پدر بزرگم نداشته باشم، من و سایر نوادگان یا اولاد این پدر بزرگ، این شخص متوفا که عکسش یکی داره، ممکنه حاضر باشن براش پولی بدن که این عکس رو از صاحب عکس بخرن، ولی دیگران هیچ کی این کار رو نمیکنه. و اگر یکی از شما این کار رو کنین میگن عقلایی نیست، مگر اینکه شما بگید من این عکس رو بگیرم، معامله کنم از دارندش، بیام باز به شعبانی که این عکس براش ممکنه مالیت داشته باشه، ارزش داشته باشه، بیام با ایشون معامله کنم. ولی اگر کسی دیگی بیاد عکس پدر بزرگ من که برای ایشون هیچ
اهمیت و هیچ نیازی رو تأمین نمیکنه که معامله کنه، معاملهش رو غیر عقلایی لحاظ میکنن. ما گفتیم برای اینکه یک چیزی مال محسوب بشه، گفتیم دو تا شاخصه باید داشته باشه از نظر حقوقی. یکی اینکه قابل اختصاص یافتن باشه، دوم اینکه فایده داشته باشه و یه نیازی رو برطرف کنه، حالا یا نیاز مادی یا نیاز معنوی. حالا عکس پدر بزرگ من برای شماها هیچ نیازی رو برطرف نمیکنه، فایده‌ای برای شما نداره. گفتم مگر اینکه بخوای این عکس رو بگیری یا با من معامله کنی یا بگی من بدم به شعبانی، شعبانی این عکس رو بگیره، مثلا یک به قول گفتنی چون دوست منه براش مثلا احترام قائلم اینو به عنوان هدیه بهش بدم. و الا برای شما چه ارزشی داره؟ برای کسانی که نه شعبانی رو میشناسن نه چیزی، کسی الان شما بگین رفته مثلا 200,000 تومان داده، 100,000 تومان داده این عکس رو خریده، شماها به عنوان یک انسان عرفی من شما وقتی چنین چیزی بشنویم میگیم خب برای چی این کاری کردی؟ اولین چیزی که طرف میگه خب برای چی این عکس رو خریدی؟ خب چیکارش کنی؟ میخوای چی کارش کنی؟ یعنی چه فایده‌ای برات داره؟ چه نیازی رو برات برطرف میکنه؟ خب ولی برای من نیاز برطرف میکنه، برای من فایده داره، یک فایده معنوی داره، نه مالی و اقتصادی، فایده معنوی داره. حالا اینجا ما بایست این عکس رو که من میام از دارنده اون عکس میخرم و در ازاش مبلغ بهش بدم، اینجا معامله رو بیع و صحیح بدونیم یا نه؟ اینجا بگیم مبیع چون عادتاً چون عرفاً مالیت نداره معامله بی اعتباره، یا بگیم چون برای من طرف معامله ارزش اقتصادی داره معامله صحیح. اینجا علمای حقوق مدنی میگن درسته که مال به چیزی میگن که عرفاً ارزش اقتصادی داره قابل داد و ستده، اما اگر عملی یا شیئی موضوع معامله واقع باشه برای طرفین معامله ارزش داشته باشه ولو این که برای اشخاص دیگر هیچ ارزش اقتصادی نداشته باشه و قابل داد و ستد نباشه، معامله صحیحه. میگه چرا؟ چون نیازی از نیازهای مادی یا معنوی طرف معامله رو برطرف میکنه، لذا این معامله رو صحیح میدونن. یعنی میگن ملاک، ببینید ملاک در این که چه چیزی مال عرفه، ولی ملاک در این که اون چیزی که من شما با هم معامله میکنیم آیا در معامله ما اون چیز مالیت دارد یا ندارد شخصیه. دقت کن، اینکه چه چیزی رو ما میگیم مال عرف لحاظ میکنه، عرف هر چیزی که ارزش اقتصادی داره قابل تبدیل به پول قابل داد و ستد مال میتونه. اما چون معامله رابطه بین دو تا شخصه، اگر اون چیزی که من و شما معامله میکنیم برای عرف ارزش اقتصادی نداره قابل داد و ستد نیست، ولی برای طرف معامله ارزش اقتصادی داشته باشه قابل داد و ستد باشه، اینجا میگن معامله صحیحه. چرا؟ چون نیازی از نیازهای طرف معامله رو برطرف میکنه و ملاک در این که مورد معامله باید مالیت داشته باشه میگن ملاک چیه؟ شخصیه. یعنی کافیه مورد معامله برای طرفین ارزش اقتصادی داشته باشه. زمون لاشه سگ مرده عادتاً کسی براش پولی پرداخت نمیکنه. اگه کسی بره لاشه سگ مرده ای رو بخره قطعاً بهش میگن خب چه فایده برات داره، برای چی این کارو کردی؟ عادتاً اینو بهش میگن. ولی اگر یه نفری محقق باشه کارش تحقیقه، برای تحقیق خودش به لاشه یک سگ مرده برای مثلا فهمیدن یک بیماری در سگ یا حیوانات میخواد بررسی کنه، حاضر برای لاشه این سگ مرده یه پولی به من شعبانی به عنوان فروشنده پرداخت کنم، اینجا معامله چی میشه؟ صحیح میشه. چون یک نیازی رو از من خریدار برطرف میکنه. البته اینجا یه نکته ما داریم، نکته از سطح آزمون وکالت یه ذره بالاتره، ولی چون تو نوشته ها یه جایی کاربرد داره باید بدونیم. حالا ملاک در مالیت داشتن گفتیم شخصیه. یه نکته‌ای وجود داره تو نوشته های حقوقی، تو برخی از اساتید تو نوشته هاشون میگن ملاک در مالیت داشتن مورد معامله اینه
که مورد معامله کافیست برای طرفین معامله ارزش اقتصادی داشته باشه، برای طرفین معامله مالیت داشته باشه. مثل آقای دکتر شهیدی، مثل آقای دکتر امامی این عبارت رو میگن. اما برخی از اساتید مثل آقای دکتر کاتوزیان میگه کافیست مورد معامله برای یک طرف معامله ارزش اقتصادی داشته باشه، نه طرفین. این خیلی فرقه بین این دوتا. کجا میتونیم بهترین مثال حقوقی رو درش بگیم؟ راجع به انتقال خیار، انتقال حق فسخ. الان من و شما یه بی انجام دادیم، شما بایع، من مشتری. مبیع ما هم یه اتومبیل میده. اتومبیلی که شما به من فروختین معیوب بوده، خیار عیبم در معامله ساقط نشد. الان من خریدار خیار عیب دارم، یعنی میتونم با خیار عیب بیع بین من و شما رو چیکار کنم؟ فسخ کنم. قطعا حق فسخ از حقوق مالیه، در این شکی نیست. قطعا حق فسخ از حقوق مالیه. حالا نکته اینه، آیا من خریدار که صاحب خیار عیبم الان حق فسخ در این بی دارم، میتونم حق فسخمو به شما انتقال بدم؟ مثلا بیام در ازای مبلغی از شما بگیرم و این حق فسخم رو، خیار عیبم رو شما صلح کنم، به شما انتقال بدم؟ اینجا انتقال خیار به طرف معامله قطعا صحیحه، قطعا صحیحه. مالیت داره، ارزش اقتصادی داره. چرا؟ چون وقتی من خیار عیبم رو به شما انتقال بدم، در ازاش مثلا 10 تومن از شما بگیرم، نکته‌ای که اتفاق میفته اینه که دیگه من امکان فسخ ندارم و این ارزش اقتصادی داره باشه. و اون حق فسخ به کی منتقل میشه؟ به شما. هم برای من انتقال دهنده مالیت داره، چون در ازای انتقال حق فسخ هم به شما مالی از شما گرفتم. هم برای شما منتقلون الیه انتقال داره. چرا؟ چون در ازای انتقال دیگه من امکان فسخ معامله رو ندارم و این به نفع شماست. حالا پس انتقال خیار به طرف دیگر معامله صحیحه. چرا؟ چون برای هر دو طرف مالیت داره و کافی هم مورد معامله برای طرفین مالیت داشته باشه. حالا اگر من این حق فسخی که دارم، بیعی که با شما بستم، خیار عیب برای من ایجاد شد، من این خیار عیب رو بخوام به برادر شما انتقال بدم. برادر شما به من میگه شهربانی شما معامله رو فسخ نکن، بیا 10 تومن من بهت میدم، این حق فسخت رو به من انتقال بده. اینجا قطعا من 10 تومنی که از ایشون میگیرم و حق فسخ رو به ایشون انتقال میدم، برای من مالیت داریم، چون یه عوضی رو به دست بردم. ولی خب برادر من که 10 تومن به من پول داد، این حق فسخ رو به ایشون من صلح کردم، انتقال دادم. برادر شما که به عنوان ثالث کاری نیست، بی رو من با شما انجام دادم، این حق فسخ رو به ایشون انتقال دادم در ازای 10 تومن. خب ایشون این حق فسخ به چه کارش میره؟ چه کار کنه؟ چه ارزشی باشه؟ برای چی باید این کار رو انجام بده؟ اینجا آقای دکتر شهیدی و اون کسانی که معتقدن ملاک در مالیت داشتن مورد معامله مالیت داشتن برای طرفینه، اینجا انتقال حق فسخ رو به ثالث رو باطل میدونن. میگن چرا؟ چون میگن این انتقال خیار برای ثالث هیچ ارزش اقتصادی برای ثالث نداره. چرا؟ چون حق فسخ حقی است برای طرفین معامله، جز خیار شرط که طبق ماده 399 قانون مدنی ما استثناست. بقیه خیارات فقط برای اون دو طرف معامله میتونن به وجود بیاد. الان من شما بی رو بستیم، هیچ وقت برای برادر من نمیتونیم ما خیار قبل، خیار عیب، خیار تبعید و صفقه ایجاد کنیم، فقط برای من شماست.
و میگن ملاک در مالیت داشتنی که برای طرفین ارزش داشته باشه. اینجا برای انتقال دهنده ارزش داره ولی برای ثالثی که خیار عیب بهشون منتقل شده هیچ ارزشی نداره، میگن معامله باطل. اما آقای دکتر کاتوزیان انتقال خیار به ثالث رو صحیح میدونه. چرا؟ میگه ملاک در مالیت داشتن برای طرفین نیست، برای یک طرف ارزش داشته باشه. همین که برای من انتقال دهنده خیار ارزش اقتصادی داره، مالیت داره، میگه همین کفایت میکنه. لذا اینجا اینکه مالیت داشتن میگیم معیار شخصیه برای شما تو آزمون تا این بخش، ولی از لحاظ کاربردی و حرفه‌ای این بحث بعدی مهمه. ملاک طرفینه یا یک طرفه که میبینیم دو تا نگاهست و این تفاوت نگاه اثرش هم داریم میبینید تو انتقال خیار به ثالث.